روزی پسری عاشق یک دختر شد. دخترک در دل او ماهرخی دلبر شد. گفت در شهر که عاشق شده ام جانانه، عاشق دخترک ماهرخ این خانه. دخترک را همگان هرزه خطابش کردند، در دل پاک پسر سخت خرابش کردند. پسر آن لحظه به حال دل خود زار گریست، بهر آن دختر بیچاره بدکار گریست. راه کش کرده و با شیخ به دیدار نشست. گفت یا شیخ، دلم در طلب یار شکست، دختری در دل من ماهرخی بی همتاست، در دل شهر ولی نام بدش پابرجاست. شیخ گفتا که بیا دختر خویشم دهمت، دختر خوش سخن و گله میشم دهمت. شرط این است ولی با دگران هم گویی، دختر شیخ برای زن خود میجویی. پسرک با دل خوش رفت از آن خانه شیخ، گفت با اهل محل قصه دردانه شیخ. بعد ماهی پسرک باز در آن خانه نشست، دل بیچاره‌اش این بار چند بار شکست. شیخ گفتا چه شده خنده نداری بر لب، نکنه دختر من را تو نخواهی امشب. پسرک گفت که دردانه تو خیره سر است، همه شهر ز احوال بدش با خبر است. شیخ خندید و به او گفت بیا جان دلم، دختری نیست در این خانه که من بر تو دهم. حرف مردم که شنیدی مکن آن را باور، بنشین تا به تو گویم چه کنی با دختر. نزد آن ماهرخت رفته و آن را تو بگیر، و برای دل دیوانش هر روز بمیر. حرف مردم بشن و گوش مکن جان پسر، خود رها کن ز اراجیف چنین مردم